گر بر سر نفس خود امیری مردی، بر کورو کرد نقطه نگیری مردی. مردی نبود فتاده رو پای زدن، گر دستی فتاده گر دستی برادر بگیری مردی. السلام علیکم هموطنان عزیز، همجوران عزیز، امیدوارم که تنصیحت و خانواده باشید. خدا کند که یگان غریب یگان تاجیکستانی خوش به خور نخورد. برادر عزیز، ما امروز تصمیم گرفتیم بیایم تکنیسکی 42. برادر عزیز، من بعد کار اومدم بود داکیومنتاسیا زنیماتسیا کردیم و پروسس کردیم. باور کنید یک هفته شد همین برادر ما با واتساپ می نویسن. امروز تصمیم گرفتم که سخن همین برادر ما رد نکرده و دیداری برادر ما اومده باشم. بیاید برادر عزیز، کسایی که در شهر یکاترینبورگ هستید بیاید خبر گیرید. تکنیسکی 42 با تلفنشون در زیر نوار میشد. همین برادر بسیار به ما و شما مقصد کمک نمی‌کنند. 2 سال شده است میخوان وطن رفته باشند. 3 فرزند دارن، اجاره نشین در شهر دوشنبه هستن. برادر عزیز میخوان یک 3 چرخه برای خود داشته باشن که زندگی همون خودشون با همون چی پیش برن. برادر عزیز، یک پوشون پراتزا یا پوششون واشی افزایش نمیکنن، مقصد سوسته. در کانال گنج تیوی هم پوچکاشون کشوده تمام نشون داده که 500 پرسموتر گرفته. افسوس که همه نوارایی که یک فایده میبرد، یک ثواب است، یک برای قیامت. این دنیا 2 روزه است، مگر نمیدونیم چی میشیم. بیاید همین لب همین برادر خاندان با تاجیکستان وطن عزیزمون راهی کنیم که همین خرسندانه از شهر غریبی روان. میگه به نیت اومدگن که خانه کار کنن، صاحب خانه شدن، اجاره شین هستن، 3 فرزند دارن. هم کسایی که میتونن کمک کرده همین برادر ما با عجب از دوشنبه کمتر دورتر یا یگون شهر و نویای دور از دوشنبه اگر خانه میتونیم خریدتیم، این خوشبختی میشد. الله برای ما شما از اون دنیا خانه میسازد ان شاء الله، قسم میسازد. اگر همین دنیا همین برادر خرسند کرد. اگر رحمت الله جان نمره تلفنتون کمی هم سخن بهره هموطنان هم یارو گفته باشید. سلامت باشید برادر عزیز. کردی سخن ما رو اومدید با عیادت ما از مردم غریبی مثلا سربانه دیگه. اولا عرض سپاس میکنم برای دستگیریشون و بعد خواهان آنم که اگر توانند در دایره امکاناتشون برای خودی بنده دستگیری میکردن 50 روبل و 100 روبل نور نور میشید. و راستی گپ چطوری که شما گفتید، من طولی 2 سال است در همین مقصد دور از وطن در غربی ها هستم. بعد زیاد میخواستم که مقصد بنا بر سبب بیماری بودنم، مقصد اذیت درد رنج چا میکشم، زیاد میخواستم که با وطن برگردم. نمره تلفنتون کجا گپ زنید؟ رقمای تلفن من 839 569 45 64 میباشد. نوشته می شود نام زبیربانک تینکوف داره به نام کی؟ تینکوف به نام خدام رحیم. زبیربانک داره؟ رحیم زاده رحمت الله تینکوف است. تینکوف است. خط تینکوف است. برادر عزیز، ما و شما سالم هستیم. عزیز غریبی خسته میشیم، دلگیر میشیم. و این پوچکای خودشون نگاه نکرده، به این معیوبی خود نگاه نکرده، به نیتی خانه آمدن. لیک افسوس خب مونده شده. من میفهمم بیمار هستن، پس گاز زده شدن. الحمدلله آوازی ما برنده است، پوچکای ما از دست ما شد. این زندگی یک برای ما و شما اگزامین، یک چی میگن پند یک زمین زندگی چخیل ما صد بسر عمر بسر میبریم. بیاید همین هم باشد به همین برادر ما یاردم کنیم که همین برادر عزیز لبی خنده عروبه مقصد 3 چرخه خود را مقصد گیرن که یک راه گشتنشون آسان باشد، زندگیشون رو پیش برن. دستشون رو کار میبرد، خلدلینگ ساز کنی، سریالکا کاندیشنیر ساز میکنن و خدا باشد خدا خدا دستشون کار میبرد، هنر دارن. انشالله باید کمی باشد کمک کنیم که بلیتشون رو گیرن و همون 3 چرخشون رو گرفته با وطن روان. باقی در امان الله باشد. سربلند باشین. مردم غریب همیشه خوشبختی، تنصیحاتی و خونه رو بود و تمنا دارم. در کسب کارهایشون خداوند فیض برکت بده. آمین.